یک زمره اگر غلام دلبر میرند، ای کاش که من غلام مادر میرم. درود مادر بسیارم مهربانم، مادری که واقعا با رنج‌های زیاد، با دردهای زیاد همین فرزندی کمترینتان را در کوههای سر به افلاک به دنیا آورده اید. میدانم که چقدر برای شما وزنین بود، البته که در کوه به دنیا آوردن فرزند، ولی نتوانستم تا امروز که آن رنج هایی که شما کشیدید برای من، شخصا در همون هوای شاید سرد دهه که همیشه در کوهستان سردی است، مرا حفظ کردید و نگذاشتید که من آنجا خنک خورم و یا بیمار شوم. در همون کوهستان سر به افلاک حفظم کردید و تا به امروز البته با شرافت شما زنده‌ام و با دعای شما سربلندم. اما من دست کوتاه نمیتوانم که خدمت برای شما کنم که آن رنج های شما را جبران کند و اگر 100 سال هم کوشش و تلاش کنم، من گمان میکنم که نمی شود رنج شما را جبران کنم مادر جان. ولی به هر حال من خیلی سرفراز و شادم که شما امروز در سن 75 سالگی نیز همراه منید و تمنا میکنم 75 سال دیگر زنده باشید. یک بار گفتم که 150 سالگی شما را دیدم میخواهم، شما گفتید که اون وقت مرا کی نگاه میکند؟ بعد نه که در سن پیری مادر جان کوشش و تلاش میکنیم که شما را نگهبان باشیم و کوشش و تلاش میکنیم که همیشه غمگسار شما باشم. و البته من به جز از چند شعری که واقعا در آغاز همین کتابم مادرنامه را جا کردم، دیگر هیچ خدمتی برای شما نکردم و این نیز خدمت حساب نیست، ولی محبت نامه خود را در آغاز صحیفه های کتاب خود همچون مادرنامه پیشنهاد کردم و میخواهم که زادروز شما را با یک شعر تهنیت بگویم و سلامتی شما را که امروز کمی از بیماری رنج میبرید از درگاه خدای بزرگ تمنا کنم. ای ماه یگانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. ای سبز ترانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. بر روی تو من همیشگی زار، به روی تو خانه‌ام شبی تار. ای پرتو خانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. خورشید که تا غروب پاشد نور به تمام روی عالم، خورشیدی شبانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. یک دسته کبوتری پرافشان، چند سبدی گلی بهاران، ما از تو نشانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. در سینه من زند همیشه تا هستم و تا تو هم که هستی، مهری تو زبانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. گر هم نفسم دمی نباشی، فرزندی تو میمرد بناگه، از مکری زمانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. گر نیستی هم صدا برایم، یک عمر به گوش من نفارد آواز چغانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. عالم که سراسرش پر از فند، از بحر خوشی این جگربند، تنها تو بهانه مادری من، در حفظ خدای
پاک باشید. تمنا میکنم مادر جان همیشه در حفظ خدای پاک باشید و آرزو میکنم که شما سالم باشید و باز هم همان آرزوهایی که داشتید و میخواستید که چندین سال دیگر یک زندگی الهیده شخصا در خانه من داشته باشید، به آن آرزوهاتان برسید و من امیدوارم که باز هم با دعای شما در هر راه نیکی که انتخاب میکنم میرسم و البته تمنای آن را دارم که شما سرفراز باشید از احساس دل بیمادران، از سخنان دل بیمادران آگاهم که بیمادری خیلی مشکل است، اما خدای مهربان مرا بیمادر نکند. زادروز مبارک مادر جان عزیزم.